بازه 15 تا 35 میلیون، بازه‌ای که پر از گوشی‌های مختلفه ولی انتخاب خیلی خیلی سخته. مثل همیشه توی این بازه بهترین گوشی‌ها از فیلتر آلفاتک رد شده و بهترین انتخاب برای شما توی ویدیو گذاشته شده. بزن بریم. سلام و درود. کیه؟ آلفاتکی. سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ من مجیدم. منم امیرا. یه سوال من دارم. بله. نمیدونم کی داخل یوتیوب سرچ میکنه مجید آلفاتکی، امیر آلفاتکی، هر وقت ویدیو میخوایم بذاریم این هشتگ ریکامند میشه امیر آلفاتکی. دمتون گرم. آره ولی خواهد درست سرچ کنید. نه چه سر الکی میگه آلفاتکی به شما دروغ میگه. خیلی دوستتون داریم. امروز اومدیم با معرفی گوشی‌های 15 تا 35 میلیون. چون تعدادشون کم بود ما سعی کردیم که دیگه بهترینا رو برای شما گلچین بکنیم و معرفی کنیم. بریم سراغ فیلتر آلفاتک که دیگه انتخاب مطمئن باشه. گلکسی A35 اولین گوشی که توی بازه هولوش 15 تا هولوش 17 18 تومن شما میتونید خریداری بکنی با حافظه 128 و 256 رو بریم براتون معرفی بکنیم. از نظر ظاهری که خب دیگه سامسونگ و بدن پلاستیک و IP67 داره که ما اینجا صفحه نمایش سوپر آمولد 120 هرتزی داریم که 1000 نیت روشنایی هم بهمون میده. واقعا از نظر صفحه نمایش و حالا یه مقدارم فاکتور بگیریم بدن اوکیه، چون برای صفحه نمایش و پشتش گوریلا گلاس‌های خوبی داره. برای همین میگم میشه با ارفاق قبولش کرد. ما اینجا یه دونه سی پی یو اگزینوس خود سامسونگ 380 رو داریم که با حافظه 128 و 256 و یه رم 8 کار راحت براتون در میاره. سراغ دوربینا که بخوایم بریم، یه 5 مگاپیکسل، یه 8 و یه 5 مگاپیکسل که واقعا بازم توی رنج هولوش 15 16 تومن راحت نیاز شما رو برطرف میکنه. یه سریا بودن گفتن که آقا آسیا 50 مقدار آنتن دهیشون ضعیفه. شما برام تو کامنت ها بنویسید که آقا همچین چیزی هست یا نه. و قیمتی هم که داره برای این گوشی با حافظه 8 256 ما 17 و نیم و 8 128 هولوش 15 و 800 داریم. البته بماند که یه 13 مگاپیکسلی دوربین سلفی و یه 5025 واتی شارژر هم ما توی آسیو 5 داریم که با رنگمندی‌های خوشگل شما میتونید یه گوشی هم خوشگل هم کار راه بنداز خوبو داشته باشه. گوشی بعدی رو بازه 20 میلیونه که گوشی خاص پسنداست و از شرکت انگلیسی ناتینگ فونه و این گوشی که ما واسهتون آوردیم ناتینگ فونه توی ایه که 2 تا دوربین پشتش داره، طراحی خیلی خوشگل و خاص داره، مناسب خاص پسنداست. صفحه نمایش AMOLED 120 هرتزی داره که 1300 نیت هم بهمون روشنایی میده. گواهی IP54 داره که میتونه خیالمون رو از نفوذ گرد و غبار و حالا پاشش آب خیالمون رو راحت میکنه. دوباره گفتم خیالمون. بله. سی پی یویی که استفاده کرده از شرکت دایمنسیتی و نسخه 7200 شرکت مدیاتک دایمنسیتی. نه، شرکت پرو مدل مدیاتک 7200 پرو و عرضم به حضورتون که سی پی یوی خوبیه به نسبت قیمتش. کار را بنداز هست، میتونید بازی های مثلا همون کال آف دیوتی رو، گنشین ایمپکت رو نمیدونم اما کال آف دیوتی رو میدونم میتونید روی میدیوم به راحتی اجرا بکنید و 60 اف پی اس رو دریافت بکنید ازش. به دوربیناش که برسیم 2 تا لنز 50 مگاپیکسلی داریم و یه 32 مگاپیکسلی سلفی که توی 32 مگاپیکسلی ما 1080 30 فریم رو توی فیلم برداری داریم که توی 32 مگاپیکسلی 1080 60 فریم رو توی فیلم برداری داریم که خوبه و 4K 30 فریم هم با دوربین پشت میتونیم استفاده بکنیم و کار درسته و گوشی تر و تمیزی هست. حافظه اول حافظه رو بگم چون دوربین رابطه مستقیمی با سی پی یو سخت افزار داره. میتونیم 256 512 با رم 8 تهیه بکنیم و با رم 12 هم میتونیم حافظه 256 رو داشته باشیم که حالا بسته به قیمت و بودجه‌ای که شما دارین میتونید سخت افزار مورد علاقتون رو تهیه بکنید. باتریش هم بخوام براتون بگم یه ظرفیت میلی آمپری 5000 تایی داره و آداپتور 45 وات که با پرچمدار سامسونگ یکی حالا نخوایم تیکه بندازیم نگیم شما فنین، یه آداپتور 45 وات داره که سرعت شارژ خوبی رو هم بهمون میده و تایپ سی هم داره
تکمیله، واقعا تکمیله. ناگفته نماند که توی این بازه قیمتی ما یه آنریکس 9B هم داریم که ترجیح ما اون فیلترینگایی که آلفا تک داشت آقا گفتیم بیایم اینو براتون معرفی بکنیم. اگر دوست داشتید میتونید برید سراغ اون گوشی، اونم اوکیه، ولی یک مقدار حالا جزئی واقعا ناتینگ فون توی A بهتره. در کنار اون نوت 13 پرو 512 هم داریم که میتونیم تهیه بکنیم. فقط اختلاف داره. 2-3 تومن اختلافش، اما پیشنهاد نمیشه. به چه علت؟ به خاطر سی پی یویی که داره و دماش یه مقدار بالا پایین میشه و گزینه مناسبی نیست. ناتینگ فون گزینه بهتریه. البته مثل همیشه قید لوازم جانبی و حالا گلس شاید بتونیم بخورونیم بهش و همین دیگه. آره همه چیش هست دیگه. وقتی میخوای همچین گوشی بخری بعد پی این چیزا رو به تنت بمالی. برو بریم سراغ اون دیگه راحت نیست که تو هر سوپری پیدا بکنی. سوپرمن باید بری هایپرمارکت هست. آره ما میخوایم بریم سراغ گوشی بعدی. ما دوتای با بله گوشی که از برند باز سامسونگ و امتحانش اوکی بوده، کامل پس داده و فرقی که داره با آسیو 5 اینجا ما بدنه فلزی و بدنه آلومینیوم داریم و همون IP67 رو داریم. صفحه نمایش هم دقیقاً همونه، ولی اینجا یه فرقی داره. اونجا اکزینوس 1380 داشتیم ولی اینجا 1480، یه نسل بالاتر که خب سرعت بهتری به شما میده و یه مقدار تفاوت هم هست توی حافظه ها. ما 128 256 رو داریم ولی یه رم 8 داریم، یه رم 12 داریم که ما با رم 8 حافظه 256 هولوش قیمت 23 تومن ما اینجا داریم برای خرید و استفاده شما. بریم سراغ دوربینی که ما اینجا یه 50 داریم، این دقیقاً همون لنزی که توی آسیو 5 هست، یه 12 و یه 5 مگاپیکسلی ماکرو و ما اینجا برای فیلم برداری 4K رو داریم و دوربین سلفی 32 مگاپیکسلی باز هم 4K. باتریش همون باتری یه 5000 و آداپتورش هم همون 25 واته و فقط چیزی که هست توی این گوشی و شما بخوای فرق داشته باشه اینه که آقا سی پی یو بهتر و جنس بدنه بهتر و یه مقدار دوربین بهتر رو نسبت به آسیو 5 داشته باشه. اگر نمیخوای اونقدر هزینه بکنی برو سراغ آسیو 5. واقعا فرقی قیمتش نداره. هولوش همون 23 تومنه، رم 8 حافظه 256. بریم بالاتر میرسیم به یکی از بی‌نظیرترین گوشی‌های سری تی که ما تا به الان دیدیم، منتها با بدنه پلاستیک، در کنارش گواهی IP68. وزنش هم خدایی کمتره. 14 تی یه گوشیه که همین امسال معرفی شد. ویدیو بررسی دقیقش هم این بالا واسهتون میاد، میتونید برید ببینید. یه صفحه نمایش AMOLED از نوع 144 هرتزی داره که توی گیم کار رو واقعا واسمون در میاره. در کنار روشنایی صفحه یه 4000 نیتی که داره. پیغمبر بابا از اون همه پیغمبرا با هم. چرا؟ چون شما زیر نور خورشید هم دیگه میتونی به راحتی صفحه گوشی تو ببینی و ازش استفاده بکنی. چه سی پی یویی؟ بله مدیاتک دایمنسیتی 8300 اولترا که توی بازی کار واقعا و راحت واسهتون در میاره. اگه دنبال یه گوشی هستی که هم استفاده گیم داشته باشی، هم استفاده عکاسی و چیز واقعا خوشگل و خوش دست باشه، میتونه انتخابت این باشه. چرا اینو گفتم؟ چون رم 256 512 که حافظه منظورمه، با رم 12 میتونین داشته باشین و 512 با رم 16 گیگابایتی و در کنار سه تا لنز 50 یه 50 دیگه و یه 12 که داره 4K 60 فریم واسمون فیلم برداری میکنه که واقعا نیازتون رو دیگه برطرف میکنه. ما که دیگه نمایشگرای هنوز 8K ها اونقدر وارد بازار نشده. البته گوشی بعدی رو باز باید نگاه بکنین که بله. چه خبره. و یه لنز سلفی داره که ما اون طرف هم باز 4K 30 فریم رو توی فیلم برداری داریم و همه اینها ملزم روی گوشی سواره و ملزم اون سی پی یو خوب است که شما میتونید همچین کیفیت فیلم برداری داشته باشی و باتری 5000 که آداپتور 67 واتی ساپورت میکنه و نیاز واقعا کامل برطرف میکنه. هولوش قیمتی 30 تا 32 تومن واسه به ظرفیت حافظه. البته بیشتر هم میتونید تهیه بکنید اگه میخواید برید بالاتر، ولی خب بازه‌ای که ما هستیم تا 35 تومنه. شما با قیمت 31 تومن هولوش میتونید این رم 12 512 رم 12 512 31 تومن 14 تی بی‌نظیر و پیشنهاد آلفاتک. بازم تو شیائومی امیر بمونیم یه مقدار که بیایم بالاتر. الان دیگه آخریشه دیگه میریم و این گوشی آخریه که توی همون رنج هولوش 30 و
25 تومن ما امروز براتون آوردیم با رم 12 حافظه 256 این قیمته. کا 70 اولترا سری کا معمولا برای خود چین و اینا هست ولی خب اوکیه برای کشور دیگه هم مورد استفاده قرار میگیره ولی معمولا میخوان گلوبالش بکنن سری اف میدن داخل بازار مثل کا 80 که الان سری افش قراره بیاد توی بازار جهانی. ما اینجا یه دونه بدنه آلومینیوم داریم. چه عجیب نداشتیم تا اصلا شیائومی دلخرجی اینجوری نمی‌کرده و آی پی 68 داریم و بازم عجیبه. میگم یه هولش یک سالی هست که شیائومی روی گوشی جدیدش آی پی های خوب میذاره، آی پی هایی که سامسونگ قبلا برای گوشی‌هاش میذاشت. و این صفحه نمایش 144 هرتزی اولد 4000 نیتی واقعا صفحه نمایش بی‌نظیر خوبی داره و همچنین یه سی پی یو که مدیاتک دایمنسیتی 9300 پلاسه که ما اینجا حتی تا 24 1 ترابایت حافظه هم میتونیم این گوشی رو تهیه بکنیم دیگه. 24 قطعا باید گیم باشه که 100% گیمه، غیر از که کپکات بریزیم استفاده نداره. سراغ دوربینش که بخوایم بریم زیاد همچین مانور نداده چون معمولا این سریای گیمینگ هست به خاطر این حافظه و رم و این سی پی یو و یه دوربین 50 8 و یه دونه 2 مگاپیکسلی داریم چون سی پی یوش خوبه پس 8K هم ساپورت میکنه و یه سلفی 20 مگاپیکسلی داریم که با باتری 5500 میلی آمپری واقعا خیلی خوب کارو برامون در میاره. تازه شارژرش هم 120 واتیه و قیمتش هم که براتون گفتم یه رم 12 حافظه 256 هولوش 35 تومن شما میتونید خریداری بکنید. یه سری گوشی‌های دیگه هم بودن که خب میشد بگیم مثال آقا تو رنج قیمتی آ35 یه دونه هانر X8B بود. اگر گوشی قوی میخوای که حافظه خیلی خوبی هم داشته باشه و اونجوری استفاده از سی پی یو نداری و خیلی خوش دست و سبک باشه واقعا هانر X8B جایگزین به حق آ35 واقعا. و بالاتر هم که X9B رو براتون گفتیم و دو سه مدل گوشی دیگه هم بود مثل S24 FE که توی رنج قیمتی همین K70 اولترا که قطعا K70 اولترا خیلی بهتره ولی لوازم جانبی کمتر هست براش. اگه گوشی میخواین که دیگه مثلا بازار بهتری داشته باشه لوازم جانبی و اینا و قطعات بهتر گیرتون بیاد خدایی نکرده اگر تعمیر بخواد میتونید برید سمت S24 ویدیوشم اینجا گذاشتیم. ویدیو S24 FE هم بررسیشو واسهتون گذاشتیم. خداییش هیچ فرقی با 20 FE نداشت، فقط سی پی یو بهتر و فیلم برداری بهتر و حاشیه صفحه کمتر. 200 میلی آمپر هم اندازه ایرپاد منت گذاشتن، ظرفیت باتری رو گذاشتن روش. حتی توی شیائومی F6 پرو هم ما داشتیم مدلش قیمتی 28 29 تومن که شما اگر عمر بیشتری بخوای چون سی پی یو اسنپ دراگون 8 نسل 2 داره واقعا اونم خیلی اوکیه و این عمره خیلی براتون دیگه فقط گیم دیگه. آره این عمره براتون خیلی مهمه. قیافه و ظاهری و اینا هم زیاد با خود 14 تی واقعا فرقی نداره. این هم بود ویدیوی 15 تا 35 میلیون که امروز براتون واقعا کار سختی بود گلچین کردیم و 2 روز داریم روش کار میکنیم. 2 روز و آوردیم برای شما که ما و شما در کنار هم قراره خیلی بهتر و بهترین ها بشیم. پس این ویدیو رو لایک کن، چنلم سابسکرایب کن، دمتون گرم. حتما واسمون انتخابتونه توی کامنت ها بنویسید که کدوم گوشی بود. خیلی دوستتون داریم. مراقب خودتون باشید. حتی میتونید آقا مثلا بگید من 25 تومن پول دارم میخوام مثلا یه گوشی بخرم یه دونه ایرپادم مثلا بخرم. این کارم میتونید بکنید. پکیجی هم میتونید کامنت برامون بذارید بچه‌ها. ما واقعا با جون و دل و اینی که آقا داداش خودمون میخواد گوشی آره اصلا اینجا همه چی ممکنه. شما بگو 10 تومن میخوام 2 تا گوشی بخرم. بهش میگی؟ ما اصلا 3 تا گوشی. ما بهت بگیم ما اینجا وظیفه‌مونه. مراقب خودتون باشید دیگه داریم زیادی حرف میزنیم. خدا نگهدار. راستی ناتینگ فون 2 هم بود. اونم خیلی گوشی خاصیه، سی پی یو خیلی خوبی داره، همه چیش خوبه ولی خوب ناتینگ فون اصلا احتیاج به تعریف نداره. اونی که میخواد هزینه بکنه به نظرم میدونی با کله میره بخره، اصلا تحقیق هم نمیکنه مثل عرفان. آره ندید گلاس 200,000 تومان